بر اساس قاعده نو از 1 سپتامبر امسال سفر به روسیه برای خارجیان از جمله شهروندان تاجیکستان تنها با استفاده از برنامه پوتشستوی بیس کووید 19 اجازت است. تا این وقت آنها می توانستند با گواهنامه نداشتن کووید 19 وارد روسیه شوند. بعضی از مهاجران میگویند از ترتیب نو خبر دارند، اما گروه دیگر نگرانند که مشکلات نو پیش میآید. یلنا کوزلووا کارمند آزمایشگاه گیمتوست گفته است آنهایی که بعد 1 سپتامبر به روسیه رفتنی‌اند باید این کار را انجام دهند. می توانید برنامه پوتشستوی بیس کووید را در تلفنتان نصب کنید، با شناسنامه خارجی به آزمایشگاه بیایید، انکت را پر کنید و تست سپارید. نتیجه تشخیص بعد از 1 روز آماده می شود. بعد از این مطمئن می شود که برنامه نتیجه تشخیص شما را درست نشان می دهد. راهتان به سفر باز می شود. نرخ یک تشخیص در آزمایشگاه گیمتوست 135 سوم است. نمایندگان وزارت تندرستی تاجیکستان گفتند چون این تشخیص را در آزمایشگاه قریه بالای دوشنبه هم سپاریدن ممکن است. با گفته پزشکان باید تشخیص 72 ساعت پیش از پرواز به روسیه انجام داده شود.